از این دسر لیوانی خوشبافت و خوش‌طعم غافل نشو که اگه نبینی از دستت رفته. یه بسته ژله انگور، یه لیوان آب جوش، هم بزنید و روی حرارت بنماری کنید تا شفاف بشه. وقتی از حرارت افتاد، 1 لیوان شیر به دمای محیط رسیده اضافه و مخلوط کنید. مواد رو تا نصفه داخل لیوانای 1 بار مصرف بریزید. یک ساعت داخل یخچال بذارید. 2.5 پیمانه شیر، نصف پیمانه شکر، 1 قاشق غذاخوری سرپر پودر نشسته ذرت و 1 قاشق چایخوری ژلاتین. ترکیب کنید و روی حرارت ببرید. وقتی کمی غلیظ شد، مقداری وانیل و 2 قاشق غذاخوری خامه اضافه کنید و اجازه بدید کامل خنک بشه. بعد 1 ساعت که لایه اول خودشو گرفت، مواد سفیدا روش بریزید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. مجدداً 2 ساعت داخل یخچال بذارید. آسونتر و خوشمزه تر از این دسر لیوانی دیده بودید؟ خوراک جشن تولد و مهمونی است. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.